حاجی گفتی یا چیو؟ به خدا گفتی اینا دارن مجوز میگیرن و میرن تو کار این داستانا و اینا، گفته بودی. اتفاق افتاده الان؟ آره چی شده؟ سمی ترین ترکیب سال اومده. چیه؟ اصلا پشمات میریزه. علی یاسینی گادپوری ترکیب سمی قبلا زیاد دیده بودیم، مثلا حمید صفت با گلاب، امیر عباس گلاب بود، حمید صفت با علی لهراستویی داده بود. آره. ولی این دیگه به نظرم خیلی عجیب غریبه. خب بذار بشنویم چیه داستانش. نفهمیدم زندگی رو خوبیاش مال بهترونه حتما. عجیب غریبی تو هم، بگو بهم چته، بگو منم بفهمم. من که گذاشته بودمت درست یه جای خوب قلبم، من که با این که عوضی شدی هنوز دلم برات یه ذره است. نفهمیدم کجای کارم، نفهمیدم چی بوده نقشم، همونی شد. این علی یاسین خیلی خواننده خوبیه. خب برای چی خواننده خوبیه؟ دقیقاً میدونه داره چی کار میکنه. این خیلی مهمه که بدون دقیقاً چی کار داری میکنی. الان موزیکای الان، نه فقط موزیکای مارکت ایران ها، کلا مثلا این از 2 تا آکورد استفاده میشه، نهایت 3 تا آکورد استفاده میشه دیگه. اونجا هنر اون ترانه سرا و اون کسی که ملودی رو داره می‌نویسه جوری باید باشه رو همین 2 تا کورد می‌بینی مثلا قشنگ داره بازی میکنه. علی یاسین خیلی رو این خیلی تبحر داره رو این داستان و خوب می‌نویسه، روون می‌نویسه. می‌دونی فن زیادی هم داره. آره فن زیادی هم داره ولی نمیدونم مگه مجوزش باطل شد؟ مجوزش باطل شده چون یه جا میگه به زیرزمین خوش اومدی یا اینکه رپ داره مجوز میگیره. ببین من احتمال خیلی زیاد میدم که داستان اونوری باشه، یعنی رپ داره مجاز میشه. یا ببین تو ویدیو قبل ما صحبت کردیم دیگه، کلا هر کی بخواد مجاز باشه یه سری چیزا رو نمیتونه بگه. اینا هم دیگه رسیدن به یه جایی که دوست دارن توی ترانه هاشون یه کوچولی الفاظ دیگه‌ای به کار ببرن که اینا مجوز نمیگیره. میگیری چی میخوام بهت بگم؟ یادت گفتم قشنگتر تاچ میکنه احساسو. آره ترکیب که میشه. آره ببین به خاطر اینکه طرف دوست داره یه چیزی بنویسه که مثلا بیشتر حال بده، ولی خب اونو مجوز نمیگیره. واسه همین میگه آقا من حالا مثلا فنم هم دارم، بعضی اینجوریه من فنمو دارم حالا میکشم میارم بیرون دیگه. ولی جالب بود. برو. این شد که نمی کردم من فکرشم 1%. میدونی تو بودی چشم و دست و بالم، الان که کورم و یه دستم. چی شد که باید در فکر این که تو الان کجاییم بترسم. من هنوزم سر تو بی جنبم، مثل تو نیستم رو برد تو میبندم. من نمیخوام اینجوری جاییم بترسم. من هنوزم سر تو بی جنبم، مثل تو نیستم رو برد تو میبندم. یه لحظه صاف ببین اینجا صدا ببینی چقدر خام شد یه دفعه. ببین این اتفاق باعث میشه که مخاطب آماده بشه، یعنی تو قشنگ بعضی آماده بودی که یه دفعه یه اتفاق خیلی خفنی بیفته، بعد موقعی که درام کیت شروع میکنه یه ریورب به صدا میده، خب صدا اینجوری یه واید میشه، مخاطب یه دفعه میگیرتش، مثلا طرف میگه چه مثلا باحال. اونجا که میگه میبندم، آفرین میبندم، یعنی اونجا یه دفعه صدا خیلی مثلا یه ریورب باحال بهش میده، یه ذره واید میشه. بعد چون دقیقاً جایی که درام کیت شروع میشه نیازه که این اتفاق بیفته. دمشون گرم. کجاییم بترسم. من هنوزم سر تو بی جنبم، مثل تو نیستم رو برد تو میبندم. من نمیخوام اینجوری بمونم، کاش میشد که توی قلبم قبر تو میکندم. من هنوزم سر تو بی جنبم، مثل تو نیستم رو برد تو میبندم. من نمیخوام اینجوری بمونم، کاش میشد که توی قلبم قبر تو میکندم. هنوزم یه نقطه قوتی که علی یاسین داره، کراسای خیلی خوبی میسه. کراساش یه ذره یه جوری مینویسه که ملکه ذهن میشه. ببین من اینو همیشه گفتم، مثلا میگم آقا نیازی نیست مثلا بخواین که
خیلی کورس پیچیده بکنید. یه موقع چند تا کلمه و تکرارش و این فواصلی که بینشه، میدونی میدونی شاید کرده مثلا 1000 بار ما شنیدیم این فضا رو. آره. ولی یه موقع از 2 تا جمله، 2 تا مکس، یه جا سکوت، میدونی تمام ایناست که کارو متفاوت و متمایز میکنه و علی حسین دمش کم کورسای باحالی میشه. آره ملودیاش کلا قشنگه، کوروسش خیلی خفن. یه ذره عقبش بزن. تو نیستم رو برد تو میبندم، من نمیخوام اینجوری بمونم، کاش میشد که توی قلبم قبر تو میکندم. هنوزم مثل قدیم سگ چشات پاچه میگیره، معتاد عطر لعنتیتم گردنت کاسب و دیلر، لبا تیر خلاصه برام شقیقم عاشق اینه، کی میتونه مثل من از همه چیت واژه بچینه، هر موقع عصبی میشدم میدادنم خنده هات نجات. یه داستانی که خیلی مواقع من توی رپ دیدم، حالا گاتپوری جزو کسایی که خب کارشو بلده، ولی این آن ریتم خوندنه. اصلا آن ریتم یعنی چی؟ یعنی که تو یه ضرب آهنگ مشخصی داری، در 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 در، یعنی ضربه مشخصه، بعد تو میای اینو ضد ضربش میکنی، یعنی یه جوری میخونی که انگار مثلا رو ضرب نیست کار. بعضی احساس میکنن که اشتباه طرف داره میخونه، مثلا میگن نگاه کن مثلا رو ضرب نیست. سبک خاصیه. آره ببین نمیشه گفت سبک خاصه، یه موقع یه تکنیکه. من یه جا رو ضرب نمیرم. ببین اصولی و فنیشو بخوای حساب بکنی شاید بگیم ایراده، ولی اصلا اینجوری نیست، حسیه. اون لحظه طرف اصلا روی ریتم نیست. پوریا پوتک هم اینجوری بود. پوریا پوتک هم خیلی جاها مثلا روی ضرب نبود. استایل رپش اینجوریه. نمیخوام بگم اون بده اون ایراد، اصلا همچین چیزی نیست. استایل رپش اینجوریه. اگر بخوایم از نظر بعد قواعدی بخوایم حساب بکنیم شاید بگیم آقا این ایراده، دم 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 دم. میدونی ضرب باید مشخص باشه که خواننده قشنگ روی بیت سوار بشه که من مخاطب بتونم با بیت بیشتر حال بکنم. ولی وقتی یه جا مثلا از ریتم خارج میشی منم یه ذره سردرگم میشم، ولی اصلا اصلا ایراد نیستی. میدونی حالا شاید یه تکنیکه، بعضی دوست دارن که آن ریتم بخونن. الان دقیقاً ورود گاتپوری روی این داستان همین جوری بود. ولی به نظر رو ریتم خوندن قشنگ‌تره. ببین آخه بستگی داره. مثلا اتفاقا یه وقتی ضد ضرب خوندن، یه وقتی از ضرب خارج شدن بهت حال میده، ولی میگم مخاطبو سردرگم میکنه ولی بهت حال میده. بیشتر اون حال مهمه دیگه. آره دیگه ولی لذت ببر. شقیقم عاشق اینه، کی میتونه مثل من از همه چیت واژه بچینه، هر موقع عصبی میشدم میدادنم خنده هات نجات، شعر میساختم رو نوتا از زخمات و نگات، چی شد یهو افتادی از پرتگاه چشام، گفتم نباشی میاد یه بدکاره به جات، ما که نفهمیدیم ته. یه چیزی که من دیدم اون سبک جنس و رنگ صدای گاتپوری به نسبت کارهای قبلش این ذره فرق کرده. اینم صداشو عوض کرده. آره یه کوچولو مثلا یه ذره میدونی احساسی تر شده قضیه، چون میطلبه و آفرین که این کار کرد. من همیشه میگم آقا خواننده باید جرأت بکنه. تو دلیلی نداره که مثلا چون صدا یه خش داره یا مثلا یه حالت خیلی خاصی تو همه آهنگات اونجوری بری. نه یه جای انعطاف بده. میدونی انعطاف پذیری خیلی خوبه. از اینجا میگم ما که رفتیم فلان، بعد ما که رفتیم. میدونی این فرقه باعث میشه که تو به قابلیت خواننده بیشتر پی ببری. که تایم‌بندی خاصی داره علی که یه خواننده مثلا فصل بذاره برای خودش، یه صدا سازی کنه مثلا با یه فصل جدید وارد بشه. خب ببین نمیتونه این کارو بکنه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه من یه دفعه مثلا دارم یه تمی دارم میخونم، یه دفعه میگم خب الان دیگه از این میخوام اینجوری بخونم، شاید خیلی حال نکنه. ببین چیکار میکنم؟ شاد مرقلی الان گام صداشو عوض کرده. خب ببین این به مرور باید اتفاق بیفته. ببین مثلا من آقا قراره که یه چیزی رو اضافه کنم، خب چیکار میکنم؟ میام سیاست به خرج میدم. نمیام یهو همه کارامو اونجوری بکنم که همون مقدار فنی که دارم از دست بدم. یه ذره میارم، 4 تا نظر میگیرم. آره. یه دفعه بنشینم میگم نه خوششون اومد. 2 تا کار هم قبلی میرم، سومین کار یه جور دیگه میرم. میگم نه خیلی جالب بود. ببین این خیلی مهمه، چون رپ حالا حالت گفت آوازه دیگه، یعنی یه جوریه که تو
با لحنت داری بازی میکنی، من با لحنت باید حال بکنم، بعد میام مثلا تکستو میشنوم. میگیری چی میخوام بهت بگم؟ روی این حساب اگه اصرار بکنی به اینکه آقا من اینجوری صدام تو همه سبکا اینجوری بخوام بخونم، مخاطب یه جای حال نمیکنه. واسه نمیگم نه این آهنگش حال نداد، اتفاقا اون آهنگو اگر شاید با حس میخون خیلی بیشتر حال میداد. میگیری چی میخوام بهت بگم؟ یعنی خیلی از ترک‌ها فقط به خاطر اینکه خواننده شبیه ترک نشد، اون ترک حیف شد. چون شبیه اون ترک نشد. باید آقا تو بیتت احساسیه، اومدی داری با حس میخونی، عوض بکن، لحنتو عوض بکن، نه جوری که خیلی بهت ضربه بزنه، نه جوری که یه آدم دیگه بشی. ولی الان کاری که مثلا الان گاتفولی انجام داد خیلی حرکت جالبی بود. چف شد رو موزیک. اصلا باید این اتفاق میافتاد. اگه نمیشد در نمیومد کار. مثلا فکر کن رو این مثلا علی یاسینی مثلا اونقدر لطیف داره مثلا کارو میخونه، یه کوراس خیلی باحال مثلا داره، یهو مثلا یه چیزی بیاد که بزنه تو گوش، میدونی مثلا میگن حیف شد علی یاسینی، حیف شد، نباید با این کار میداد. ولی وقتی اومدم با هم میدونی هم فکری کرد که آقا من اینجا این لحنو باید بخونم، من اینجا باید به این سبکو باید برم، اینجوری باید برم. چرا؟ به خاطر اینکه دارم تو رو کامل میکنم. فیت کامل کردن دو نفره دیگه. مثلا وقتی دو نفر فیت میدم کافیه یک نفر شبیه اون یکی نباشه. یعنی از نظر ساختاری مثلا آقا بیت گنگ، کافیه اولی گنگ خارناموس بیاد به قولی، دومی یه ذره مثلا یه جوری بیاد که اصلا حال نده. میدونی یه طرف میگن ای بابا چرا با این خوندی. آره این باگه که همیشه هستش، ولی باز دمش گرم. دل به کی میسپریم، گذشتیم ازت، این روزا میگذره و نیستوری. از حال میرم هر شب بعد پک بیستمی، تو چی میذاری تو ماشین کی استوری؟ دنبال چی بودی؟ میکردی مدام کنکاش، تش چی شدی؟ اونی که زد زیر قلاش حرفاش. من میپرستیدمت انگار خدام فرق داشت، روت بلند شد دستم کوتاه شد موهات فرداش. رسمشه خوبی یا فراموش میشن بعدیا بلدن، هر کی ربطی بهت داشت و ترسوندم خودم روندم. فرق داشت روت بلند شد دستم کوتاه شد موهات فرداش. رسمشه خوبی یا فراموش میشن بعدیا بلدن، هر کی ربطی بهت. من حالا کار به تکست ندارم، تکستش واقعا تکست قشنگیه. ببین اینجا اون مکسی که کرد، اگر خواننده ساشو مینداخت دوباره از اول میومد بالا، شاید اثرگذاریش یه ذره بیشتر بود. نمیخوام بگم ایراده، باز دارم میگم آقا اون نگید فکر نکنم من دارم چیزی، اصلا ایراد نیست، من نظر شخصیمو دارم میگم. به عنوان مثال دارم میگم خواننده اومد خیلی قشنگ نرم اومد بالا، اومد قشنگ تا بالا تا اینجا تو رو آورد، یه مکس یهو دوباره اگه اومد از پایین شروع می‌کرد دوباره تو رو به وجد می آورد. ولی من وقتی باره بگم مثلا ما صحبت میکنم میگم آره شهرام رفتیم اینجا بعد اینجوری شد بعد اینا ببینید هی تو اوج باشم، تو یه جا گوشت خسته میشه، یه جا دیگه حرف منو گوش نمیدی. بعد یه جا بندازم بگم رفتیم اینجا، بعد حاجی تو نمیدونی چی شد، میدونی این چی شد، چه اتفاقی افتاد. میگی چی میخوام بگم؟ اینجا اگر این کارو میکرد مثلا نظر شخصیه، باز دارم میگم دوستان نظر شخصیه، اگه اینجا یه دفعه مثلا اومدید رو اوج یه مکس هم خورد موزیک، اگه دقت کنید یه مکس خورد موزیک دوباره اونو رفت، اگه اینو یهو مینداخت دوباره گفت دوباره از پایین اگه میاد شروع میکرد، من فکر خیلی خفن تر میشه. نظر شخصی یا هزارمین بار تو ترسوندم خودم روندم، گنگم تو خاطراتمون موندم، با این که مردی برام، با این که فاتحتو خوندم، تو گوشم میپیچه هنوز صدات بحثات، دیگه رفتم دیگه پاک شده گوشی مکسات، انگار قسمت نبود اسمت کنار اسمم بیاد، خوش اومدی خوش گذشت ما که رفتیم عزت زیاد. من هنوزم سر تو بی جنبم، مثل تو نیستم رو برد تو میبندم. اینجایی که دقیقا عزت زیاد، ببین اونجا انداخت که اون خواننده ورود کنه، چون اون خواننده با اون حس داره میخونه. اگر من با لحن خشن اینو تموم بکنم به اون خواننده و به موزیک لطمه زدم، مجبورم یه جا بندازم که حس خواننده رو بهتر کنم. اگر بعد از من خواننده قرار بود که یه ذره خشن‌تر می‌خواست کنه، من مجبور بودم جمله‌مو یه جا تموم بکنم که بچسب وصل شه به اون. من یه دوره خیلی کوتاهی دوره فن بیان رفته بودم، یه سری نکات خیلی جالب به من میگفتن آقا لطفاً کلمات رو بازی کنید. یعنی چی؟ کلمات رو اون چیزی که هست بگو، سرد و نگو هوا سرده، هوا سرده، بذار طرف بفهمه اون سرما رو، اصلا سردش بشه. این
قدرت میدونی اون نفوذ کلامه دیگه. توی کلام تو میتونی یه دفعه یه چیزی بگی طرفو بگیری. دیدی مثلا بعضیا میگن طرف خوش صحبته، مثلا حال میکنی آقا یه داستان تو تعریف کن، خیلی باحال تعریف کن، بخاطر اینکه دقیق داره جملات رو میگه، با حس بیان میکنه. آره. بعد میدونی توی حالا این پارت 2 چیزی که خیلی گاتپوری خیلی واقعا دمش گرم، جز رپرهای خوبمون هم واقعا هست، رعایت کرده بود، این جملات ادا کرد واقعا. مثلا چرا این اتفاق افتاد، چرا مثلا اینجوری شد، میدونی اون حالت خواهشه، التماسه، اون زجره، اون زجهه، میدونی اینا خیلی مهمه، خیلی مهمه. و واقعا به جرئت دارم میگم اینو، واقعا بس حالا میگم نظر شخصیه، من توی این مدت خیلی موزیکای رپ زیاد گوش میدم، خیلی، چون بالاخره سبکمه. واقعا به جرئت بگم 90% خواننده اصلا رعایت نمیکنن همچین چیزی رو، اصلا رعایت نمیکنن. هستن دارم میبینم توی این مثلا حالا سایت های رپی که هست واقعا رعایت نمیکنن، یعنی اصلا طرف فقط میگه بله بعد میشه نگاه میکنه میگه نه کار من باید بگیره، نداشت نمیگیره، نه اتفاق نمیفته. چرا باید بگیره؟ یه جا میرسه به اون بحث که چرا مخاطب منو باید گوش بده. میگه چی میخوام بگم؟ اینا میشنن با خودشون 2 تا 4 تا میکنن، میگن من این ملودی رو بگم یا اگه اینجا اینجوری بخونم چه اثری رو مخاطب میذاره، مخاطب گوشم میده. ولی نه که نه من میخونم مثلا رفیقم خیلی داره حال میکنه، داداش اگه واسه رفیق داریم واسه رفیقت بخونی، اگه نه چیز کلی داری میخونی این نکات رو باید رعایت بکنی. نه کار قشنگی بود، من حال کردم. خدا کنه بیشتر از این کارا بیاد. استار پاپ هم مثلا با خفنای رپ مثلا اون ورابی فیت بدن، خیلی حال میده، حال میکنه. خب ببین آخه آره این موقع اتفاق میفته که دیگه رپ هم یا تو بازی دیگه میاد تو بازی. ببین کی گفتم من این ویدیو بماند به یادگار روزی که بگن آقا دیگه رپ مجوز گرفت و میتونی کنسرت بذاری، بماند به یادگار. تمام. برو. میخوام اینجوری بمونم، کاش میشد که توی قلبم قبر تو میکندم. من هنوزم سر تو بی جنبم، مثل تو نیستم رو برد تو میبندم. من نمیخوام اینجوری بمونم، کاش میشد که توی قلبم قبر تو میکندم. آکیورم زد و دمتون گرم آقا، کار خیلی قشنگی بود. من کلا حال کردم. من اول اینکه این خبری که شنیدم که مثلا حالا خواننده که مجوز داره، مجازه اومده این همچین کاری کرده که نمیدونم حالا بعضی مثلا مجوزش چی میشه و حتما پیگیری میکنیم و بهتون میگیم، ولی در کل بخوایم یه نمره‌ای بخوایم بدیم سوای بر اون اتفاق عجیبش که مثلا بگیم آقا 10 از 10 همشون گرم، طرف اومده مثلا چیز کرد، ولی موزیکی بخوایم نگاه بکنی من یه چیزی بین 6 تا 7 نظر شخصی امتیازی که میدم به کل مجموعه. آره کلی من دارم میگم. بله من اگه بخوام تیکه تیکه بخوام بگم اون خیلی داستانش فرق میکنه. تنظیمش چی؟ تنظیمش خیلی تمیز و ساده و چیز پیچیده‌ای نبود. اتفاقا من خیلی دوست دارم تنظیم. ببین اولا چیز خیلی سلیقه‌ایه. آره. شاید مثلا من مثلا گوش بدم میگم من اگه بودم اینجا وسطش مثلا یه دفعه این کارو میکردم، یهو این فضا رو میآوردم. ولی توی داستان فیت فرصت نیست که تنظیم بیاد خودشو خیلی نشون بده. یعنی چی؟ یعنی که مثلا خواننده داره میخونه، تو باید یه جا مکس رو بدی که خواننده بعدی ورود بکنه. ولی اگه فقط یه خواننده بود میگفتم آقا یه دقیقه صبر کن، بذار تنظیم یه ذره خوشنش، یه ذره بازی بکنه، فضا سازی. آره بذار مخاطب یه ذره بیشتر بشنوتت. حالا تو چند میدی بهش؟ من 7 میدم. تو بحث رپ که حالا فن گادپوری که خیلی نیستم، ولی خب خیلی قشنگ بود. این موزیکو دوست داشتم، فیتشون باحال بود، ولی خب ملودیای علی یاسینی رو خیلی دوست دارم. 7 میدم من به کل. تو بیشتر پاپی اونور هستی؟ من آره بیشتر. یه سوال من بپرسم، به نظر چند درصد به خاطر علی یاسینی این آهنگ گوش میدن، چند درصد به خاطر گادپوری؟ ببین من اگه بخوام یه کلی بخوام راجع به این قضیه صحبت بکنم، درصد خیلی زیادی شاید رپی باشه. رپی باشه؟ آره.
به خاطر اینکه براشون جذابه. رفته با فلانی خونده. یعنی موزیک برای گادپوری بیشتر یا برای علی یاسینی؟ بخوام اونجوری حساب بکنیم فضای رپ خیلی بیشتره. خب تو پیج علی یاسینی گذاشته شده. بعد یه چیزم من بگم، فنای علی یاسینی مثلا ممکنه گادپوری گوش بدن، ولی بعید میدونم فنای گادپوری مثلا علی یاسینی باز باشن. ببین اینا اومدن با هم چیز کردن، یه چالنجی رو انداختن، گفتن آقا فنامون رو با هم درگیر کنیم. میگه چی میخوام بهت بگم؟ یه بازیه دیگه، یه استراتژیه. آقا بی فنامون رو با هم درگیر کنیم. تو اصلا یه سبک دیگه، یه فضای دیگه داری میخونی، من یه فضای دیگه دارم میخونم. بیا یهو فنامون رو با هم درگیر بکنیم. هم فنای من میان تو رو گوش میدن. البته این بینش هم خیلی هیت زیاد میخورن مثلا طرف میاد یا چرا رفتی با این خوندی، این چه کاریه، که من هزار با این حرفا مخالفم اصلا. چون میگم خواننده واقعا باید این جرأت داشته باشه که بره یه کاری بکنه که متفاوت باشه، همه حال بکنن. کار جدیده دیگه، آقا من با فلانی خونم، حالا یا جواب میده یا نمیده. میگه چی میخواد، دیگه حالت دیگه ای نداره. آره دیگه، همه کاری که قرار نیست هیت بشه. قرار نیست که آقا هر کاری که همه میخوان بکنن 100 مخاطب بگه آره. یه موقع یه کاری میکنه 80% مخاطب دوست دارن. بوده مثلا همین شادمهر که مثلا مثال میزنی، کار آخریش از ببین واسه میگم تو در و دیوار و بد بود، چون سابقه درخشانی داری تو. آره. تو اگه سابقت اینجا بود گفتیم ای کار باحالی بود، با مزه بود. ولی تو اصلا سابقت رو نگاه میکنی، مثلا فکر کن رضا پیشرو بیاد یه کار مثلا بد بخونه، خیلی بد. خب میدونی مثلا نمیگن که آقا رضا پیشرو مثلا خونده، میگن تو سابقه خیلی خوبی داری، تو دیگه چرا اینقدر بد؟ مارکت رو نگاه میکنه، پاپ مارکت رو نگاه میکنه، رپ مارکت رو نگاه نمیکنه. ایزی تمام. آقا دمتون گرم، سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید. مرسی.